خیری در حرام نیست. اگر خیری درش بود خداوند اونو تجویز میکرد. این همه روسیایی و رسوایی در جامعه اسلامی داره میبینیم به خاطر این که نعمت حلال خدا رو پایمال کردن و نعمت حلال خدا را پشت کردن، کفران کردن و حرامی که خدا حرام کرده و رسول به حرام جلوه دادن و با حرام تعامل کردن و حرام و رونق بخشیدن، در نتیجه حلال خدا از دستشون رفته. امروز مرغی که حلاله چیزی به اسم آنفلانزای مرغی پیدا شده. میلیون ها مرغ حلال امروز ممنوعه که ما بخوریم چون کشنده است. وقتی به حلال پشت میکنید خداوند همون حلالم بر تو حرام میکنه. به ایران خودمونم رسیده، مصر که فلج شده، میلیون ها مرغ حلال در مصر دارن نابود میکنن به خاطر که رعایت شده همین بیماری آنفلانزای مرغی در مزارع پرورش مرغ مشاهده شده. از اون طرف هم قیمت گوشت بالا می رود و ماهی بالا می رود، چون مرغی که همه میتونستن بخورن دیگه آنفلانزای مرغی دارد. وقتی اسراف می کنید، وقتی به حرام احترام قائل می شوید، وقتی حرام خوری می کنه یک مسلمانی که باید حلال خوری بکنه، وقتی حلال خدا را بی حرمتی میکنه و اعتنایی به حلال نمیکنه، خداوند دیگه همون حرام و حلال رو برای اون مسموم میکنه. حالا چی کار میکنید؟ شراب میخوره، محرمات خدا میخوره، ربا میخوره، پولش زیاد شده، حالا مرغ نمیتونه بخوره. گوشت هم همین خاصیت داره. الان کم کم میگو و ماهی هم داره فاسد میشه. نه تنها میگو و ماهی پرورشی الان خاصیتی نداره، بلکه الان ماهی دریا هم اکثر ماهی ها بوی نفت میده، چون آشغال های اون همه کارخانه هایی که در دنیا هست همه میریزن تو همین دریا. اکثر ماهی ها الان مسمومن. اگر این دریا مسموم شد چی می شود؟ ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس. فساد و قحطی ظاهر و آشکار شد در بر و بحر، در خشکی و آب، به خاطر کسب دست مردم. این نعمت خدا دادی. چیزی به اسم جنون گاوی هست. در دنیا ندیدید که جنون گاوی، تب برفی در کشور فرانسه بود یا انگلیس، یکی 2 سال پیش در یک روز بیش از 30,000 گوسفند رو نابود کردن به خاطر همین تب برفیه. جنون گاوی، گاو مجنون میشه، دیوانه میشه، دست پاش میلرزه، میفته به زمین. این گوشتی که خدا حلال کرده، اینا میدونه علتش چیه؟ بی حرمتی به حلال خداوند هست. مسلمان کم کم خون و پوست و گوشت و استخوان و فکر و روح و روانش کم کم داره با حرام نشأت پیدا میکنه، از حلال خدا فاصله گرفته. شراب آمده تو زندگی مسلمانا. بعضی مسلمانا دیگه سر سفره میذارن، بعضی مسلمانان شراب میخورن میگوین به سلامتی خدا پیک میزنین. مواد مخدر که از همه طرف بیداد میکنه.